رفسنجانی اون زمان که رئیس جمهور بود، خود آقای خامنه‌ای، چندین بار اینها پیشنهاد کامل دادن به غرب، به آمریکا، که ما تمام مسائل را حاضر هستیم با شما حل و فصل بکنیم، بعض جمله روی مسئله فلسطین. یعنی اینها حاضر بود چند بار پیشنهاد دادن که معامله بکنن بر فلسطین با آمریکا. این آمریکا و اسرائیل بوده که قبول نکردن. چرا؟ چون حریف اصلی که اسرائیل از اون حراس دارد خود عرب ها هست، خود عرب ها هست، خود جماعت عمریه هست، ترکیه، مصر و این عرب های مثلا عربستان و اینها، که اینها بر علیه اسرائیل بسیج نشود، از این حراس دارند. و دولت ایران یک حریف خوبیه، یک حریف کوچک، یک حریف ضعیف، یک حریف که نمیتونه به اسرائیل صدمه برسانه و سبب میشود که اون بقیه، اون حریف اصلی بخوابد و قضیه فلسطین را فراموش کند، بل از اون فراتر دست دوستی به اسرائیل بدهد، به خاطر سرکوب شیعیان، به خاطر سرکوب ایران، به خاطر سرکوب جامعه های شیعی در کشورهای مختلف.